سلام به عزیزان و همراهان چنل دکتر جاوید. امروز یک ویدیو با نمک داریم. در مورد نمک میخوام صحبت بکنم و تحقیقاتی که کردم در مورد اینکه آیا نمک خوب هست و یا بد هست. بعضیا میگن نمک رو بخورید، بعضیا میگن نمک سم سفیده، بعضیا میگن اگه نمک نخورید بدن دچار مشکل میشه و اینکه چه منابع نمکی در دنیا وجود داره و بهترین نمک کدوم نمکه. بالاخره اینها رو ما بایستی بشناسیم و از نمک نشناسی در بیاییم. در واقع برای که نمک شناس بشیم و نمک نشناس نباشیم بایستی آگاهی خودمون رو ببریم بالا. نتیجه این تحقیقات هم که بیش از 10 سال هست در مورد نمک رو در این ویدیو در خدمت شما میذارم تا شما هم آگاهی پیدا بکنید نسبت به نمک و همه نمک شناس بشیم. اول بگم نمک چی هست؟ چند نوع نمک داریم؟ عزیزان، منابع نمک یا از دریاها هست. بعضی دریاچه ها مثل دریاچه ارومیه، مثل بعضی از دریاچه هایی که سالهای سال خشک شده و نمک اون رو الان استخراج میکنن، استفاده میکنن. نمک منابع دیگه هم داره، مثل بعضی از کوه ها که در واقع سنگ های نمکی وجود داره که خیلی هم زیاده در ایران، در جاهای مختلف وجود داره، در کشورهای دیگه هم همچنین و به عنوان سنگ نمک استخراج میکنن سنگ نمک ها رو و ازش استفاده میکنن، پودر میکنن، استفاده میکنن. انواع نمک دیگه هم وجود داره که نمک هایی هست در واقع از چشمه های خاصی میجوشه، چشمه های بسیار شوری هست که در واقع جاری میشه. اون آب انقدر شور هست که نمک روش میمونه، آب از زیر حرکت میکنه که اینو من خودم دیدم و تحت عنوان کالشور میگن یا نمک رودخانه که این رو هم شاید شما شنیده باشید. البته نمک‌های دیگه هم هست، نمک‌های گیاهی هم ما داریم. حتی بعضی از گیاهان هستن که انقدر شورن که در بعضی از مناطق دنیا اونا رو میگیرن، خشک میکنن، پودر میکنن، به عنوان طعم دهنده استفاده میکنن و این نمک رو میبرن داخل کارخونه ها و تصفیه میکنن و بعد از تصفیه بسته‌بندی میکنن، در اختیار مردم قرار میدن. همه چالش های نمک به این موضوع برمیگرده، قبل از تصفیه و بعد از تصفیه، که در موقع تصفیه چه اتفاقی روی نمک میفته که نمک در واقع خاصیتش فرق میکنه با زمانی که هنوز تصفیه نشده. و من به عنوان یک محقق لازم دونستم که به علم برسم، ببینم نمک چه موادی داره، قبل از تصفیه چه موادی داره، بعد از تصفیه چه موادی داخلش هست. من میخوام در مورد نمک تصفیه شده صحبت بکنم که چطوری به دست میاد. نمک رو از معادن یا از دریاها میبرن داخل کارخونه و این نمک رو میخوان تصفیه بکنن. وقتی میخوان تصفیه بکنن نمک ها رو پودر میکنن، در آب حل میکنن. محلول آب نمک که به دست اومد، یک سری مواد در این قسمت از نمک جداسازی میشه. موادی مثل منیزیم، منگنز، آهن، کلسیم، پتاسیم و حدوداً 84 نوع ماده معدنی داره که در این مرحله مواد جداسازی میشه و NaCl باقی میمونه. این محلول وارد مرحله بعد میشه، محلول NaCl متبلور میشه و دانه بندی میشه، فیلتر میشه و اینجا بهش یود هم اضاف میکنن و میره برای بسته‌بندی. پس عزیزان، فرق نمک تصفیه شده و نمک تصفیه نشده در اینجا مقدارش رو من به صورت خلاصه گفتم که متوجه بشید چه فرقی هست. نمک تصفیه شده در واقع ماده اصلیش NaCl هست و یودی که اضاف میکنن بهش به صورت یودور هست، یودی که اضاف میشه. و نمک تصفیه نشده نمکی هستش که در واقع خالص از معادن و اینها میاد و یک پاکسازی اولیه میشه، اون ریزگرداش گرفته میشه و در واقع پودر میشه با دانه بندی کمی درشتر. اینها میره برای بسته‌بندی. خب در اینجا ما میبینیم که بعضیا نمک تصفیه شده استفاده میکنن، یه نتایجی داره، یه آثاری رو میبینن. بعضیا هم نمک تصفیه نشده رو استفاده میکنن و یک آثار دیگه ای رو میبینن. این آثار خیلی جالبه. از اینجای صحبتم عزیزان به بعد خیلی مهم میشه، حتما توجه بفرمایید، چون بسیار ضروری هست که شما بدونید چه اتفاقی میفته زمانی که ما این دوتا نمک رو مصرف میکنیم، درون بدن ما چه اتفاقی میفته. قبل از اینکه وارد این مرحله بشیم، لایک و یک کامنت کوچولو باعث میشه که این اطلاعات به افراد بیشتری داده بشه. متشکرم. خب عزیزان، در مورد نمک تصفیه شده همه شما اطلاعات دارین که باعث فشار خون میشه. آیا درسته؟ بله 100%. چون سدیم اون زیاد هست و سدیم باعث
در واقع فشار خون میشه. نمک تصفیه شده در واقع اگر حتی خانم‌های باردار زیاد بخورن هم ورم میکنن، هم فرضیه‌ای هست که میگه ممکنه سقط جنین هم دچار بشن. بعضی‌ها حتی نمک تصفیه شده رو در واقع در دامداری‌ها و اینا استفاده کردن، دیدن که اون گوسفنداشون دچار سقط جنین شدن و اینقدر اثر داشته. بله، نمک تصفیه شده رو حتما کم بخورید، حتما سعی بکنید که به حداقل برسونید، به خاطر که NaCl در واقع یه ماده‌ای هست که بدن ما خیلی نمیتونه تحمل بکنه به تنهایی اینا رو، چون عوارض ایجاد میکنه در بدن. و هم درست میگن تمام دانشمندان، تمام اطباء، تمام عزیزانی که در حوزه سلامتی کار میکنن میگن نمک کم بخورید، نخورید، و درست هم هست و ما اینو میپذیریم. خب عزیزان، حالا نمک تصفیه نشده رو میخوایم تحلیل بکنیم، ببینیم چه موادی داره. و این نمک تصفیه نشده رو که استفاده میکنن، البته منظور ما نمک هایی نیست که از جاهایی که فاضلاب های شهری وارد دریاها بشه، آلودگی فلزات سنگین داشته باشه، اصلا نمکی که از دل طبیعت به دست بیاد، کاملا ارگانیک، بهداشتی و تمیز باشه. و این نمک وقتی که شما میبینید به هیچ عنوان سفید یک دست نیست، یعنی سفید برفی نیست، رنگ های متنوعی هم داره نمک. یعنی یه مقداری نمک ها میبینید خاکستری رنگ هستن که البته بعضی اعتقاد دارن به خاطر خاک هست. اشتباه نکنید، به خاطر برخی از املاح و الکترولیت ها هست، املاح معدنی مثل منیزیم، مثل آهن، مثل کلسیم. اینها یه مقداری رنگ سفید نمک رو تغییر میده. البته نمک ها رنگ های دیگه هم دارن. نمک صورتی رو داریم، نمک هیمالیا هست، حتما شنیدید، فوق العاده عالی هست. نمک آبی رو داریم که تنها در ایران هست، نمک تقریبا استثنایی هست که حالا میگم خدمت شما چرا. و نمک های سیاه هم داریم، نمک سبز هم داریم، انواع نمک های مختلفی هست که حالا نمیخوایم خیلی وارد جزئیات بشیم. فقط اینو گفتم برای آشنایی بیشتر شما عزیزان با انواع نمک ها. خب عزیزان، قبل از اینکه وارد ریز و آنالیز نمک من بشم و نظر خودم رو خدمت شما بگم، نظر خودم رو گذاشتم برای انتها. اینجا نظریه مرکز قلب و گردش خون آمریکا که تخصصی کار میکنن به نام مرکز سنت لوک، این مرکز تحقیقاتی عزیزان یک نظریه خیلی جالب و عجیبی داده. گفته اگر شما مصرف نمک رو در رژیم غذایی خودتون کم بکنید، دچار عوارض جانبی زیادی خواهید شد. عوارضی مثل فشار خون بالا، عوارضی مثل تپش قلب و افزایش ضربان قلب. عجیبه که این مرکز اعلام کرده اگر مصرف نمک رو کم بکنیم در جیره غذایی خودمون، ممکنه دچار اختلالات کلیه بشیم. اعلام کرده که اگر این نمک رو کم بکنیم، خطر ابتلا به بیماری‌های تیروئید در ما زیاد میشه و مشکلات تیروئید دچار میشیم. و عوارضی مثل اختلالات جنسی رو حتی مطرح کرده که اگر مصرف نمک کم بشه، اختلالات نعوذ در آقایان و حتی عدم باروری رو ایجاد میکنه. و عوارض دیگه‌ای رو هم نقل کرده مثل ابتلا به دیابت و مقاومت به انسولین که نتایج عجیبی هست که اگر نمک رو کم بکنیم در برنامه غذاییمون، احتمال خستگی مفرط، بیحالی، ضعف و افزایش وزن حتی، یعنی اعلام کرده که باعث افزایش وزن و چاقی میشه اگه ما کم نمک بخوریم. این نظریه رو طبق تحقیقات فراوانی اعلام کرده و مقاله این تحقیق و تحقیقات جانبی دیگه‌ای هم که انجام دادن در سرتاسر دنیا ما در سایت دکتر گرین لایف قرار میدیم، میتونید مطالعه بفرمایید و اطلاعات خودتون رو تکمیل بکنید. حالا بریم سراغ نظریه بنده حقیر خدمت شما که هم تجربه دارم و تحصیلات طب سنتی دارم و هم تحصیلات طب نوین که تلفیق اینها رو روی بیماران خودم تست کردم، انجام دادم. بیش از 15 سال، بیش از 50,000 بیمار و در خدمت شما در این چنل قرار میدم. میتونید خودکار کاغذ بیارید، یادداشت کنید، نسخه ها رو انجام بدید، نتیجه بگیرید و نتایجتون هم برای ما کامنت بکنید. همونطور که در ویدیوهای دیگه اومدن افراد انجام دادن و بیماران زیادی درمان شدن. سالی که ما نمک تصفیه شده استفاده نمی کنیم. نمک مصرفی ما از ترکیب چند تا نمک هست. نمک دریا هست، نمک دریاچه ارومیه، طالقان، نمک هیمالیا، نمک آبی، نمک صورتی. اینها رو ما به صورت متنوع استفاده می‌کنیم و بیش از چند صد نفر کسانی که فشار خون داشتن با این نمک‌ها فشار خونشون
درمان شده، دیگه دچار فشار خون نمیشن، دچار ورم نمیشن. و این نمک‌های تصفیه نشده چون دارای املاح متعددی هست، چون منیزیم داره که من یه ویدیو جداگانه در مورد منیزیم ساختم، به خاطری که ما اگر منیزیم بدنمون کم بشه عزیزان ویتامین دی در بدن ما فعال نمیشه. ویتامین دی فعال نشه ما دچار کمبود ویتامین دی میشیم و دچار پوکی استخوان میشیم، دچار اختلالات جنسی میشیم، دچار مشکلات پوستی میشیم و اختلالات بسیار زیادی که نتیجه کمبود ویتامین دی، منیزیم و املاح دیگه در بدن ما خواهد شد. بنابراین این نمک چون پتاسیم داره و پتاسیم، منیزیم و حدوداً 84 ماده معدنی بعضاً کمیاب داره، بنابراین خیلی راحت این نمک رو نباید بذاریم کنار، استفاده بکنیم. همه این املاح و الکترولیت ها و این عناصری که در نمک های تصفیه نشده وجود داره عزیزان، اینها مورد نیاز بدن ما هست. مگر کلسیم مورد نیاز نیست؟ فسفر نیست؟ منیزیم، پتاسیم. عزیزان پتاسیم یکی از کارهایی که میکنه اینه که فشار خون رو کاهش میده. علت این که نمک های تصفیه شده فشار رو میبره بالا به خاطر که پتاسیم کم داره. پتاسیم زمانی که در بدن باشه جلوگیری میکنه از پلاک ها، از سفت شدن رگ ها و جلوگیری میکنه از افزایش حجم خون و نگه داشتن آب زیاد در بدن و این باعث میشه که فشار خون رو میاره پایین، تنظیم میکنه. البته این حرف بنده نیست. پزشکان دانشگاه USC کالیفرنیا هم در جدیدترین نظریه خودشون در مورد پتاسیم اعلام کردن که پتاسیم باعث کاهش فشار خون میشه و نمک هایی که پتاسیم درونش هست، یعنی نمک های نچرال و طبیعی، اینها ایجاد فشار خون نمیکنن و پتاسیم یک عنصر ضروری در بدن ما هست که در این نمک ها وجود داره. با دوز بالا ما نیاز داریم، روزانه 4700 میلی گرم ما پتاسیم نیاز داریم، چون پتاسیم وقتی دفع میشه ما باید جایگزین بکنیم در بدنمون. وقتی که ما عرق میکنیم، وقتی که در واقع آب در بدنمون جمع میشه، باید آب خارج بشه، پتاسیم در کلیه ها باعث تنظیم آب میشه و باعث خروج آب اضافی بدن میشه. این باعث میشه که ما دائم پتاسیم رو در بدن خودمون شارژ کنیم. عزیزان نمک رو با خیال راحت مصرف بکنید. قبل غذا و بعد غذا اگه نمک میل بکنید دچار چاقی نمیشید، متابولیسم بدنتون تنظیم میشه. چرا؟ چون منیزیم، فسفر، کلسیم، آهن، اینها پیش نیازهای فعالسازی متابولیسم هستن و اینا رو در نمک ما داریم. بنابراین وقتی که بچشید نمک رو، اولا باعث میشه دچار چاقی نشید. پس نسخه اول ضد چاقیه. نسخه دوم که خیلی به درد مناطق سردسیر و اروپایی‌ها خصوصا میخوره که ککمک دارن رو صورتشون، اگه این مدت قبل و بعد هر چیزی که میخوان بخورن یک ذره نمک بچشن، بعد از مدت 3 ماه ککمک اینها حذف میشه. اینو ما تست کردیم، نتیجه‌اش هم دیدیم. فرمول بعدی که خیلی کمک میکنه برای دهان و دندان، از اون یه خمیر دندان طبیعی درست کنید با نمک. به نسبت 3 واحد عسل، 1 واحد نمک تصفیه نشده، همون نمک نچرال و طبیعی مخلوط بفرمایید و این رو به جای خمیر دندون استفاده بکنید. حتی با دست تو لثه ها بزنید و روی دندان ها بکشید، تمام عفونت های لثه از بین میره و حتی برای عفونت گلو و دهان فوق العاده عالی هست. به عنوان نسخه بعدی، عزیزانی که دچار ترشی معده میشن، مشکلات معده، ریفلکس دارن، مشکلات معده دارن، مقدار نمک رو با یه مقداری سماق و یه مقداری آویشن خشک و پودر بکنن، بعد غذا میل بکنن. یکی از بهترین داروهای معده هست و میتونن استفاده بکنن به عنوان یه نسخه نچرال و طبیعی. عزیزانی که خیلی دچار سرماخوردگی میشن، دچار ضعف سیستم ایمنی هستن و در اماکن شلوغ رفت آمد میکنن و نگران آلودگی های ویروسی و اینها هستن، کافیه 1 تکه سنگ نمک رو تو جیب خودشون داشته باشن و نمک بچشن یا یک نمکدان کوچک که همراه خودشون باشه. اینها روز چند بار نمک بچشن، نمک رو بذارن داخل دهانشون، 1 تیکه کوچیک نمک. این کار عزیزان باعث ضد عفونی کردن ناحیه دهان، گلو، حلق میشه. حتی برای خلط پشت حلق هم شما میتونید استفاده بکنید. برای سینوزیت میتونید آب نمک تهیه بفرمایید و در سینوس های خودتون رو شستشو بدید. یه فرمول جالب دیگه هم خدمت شما بگم. کسانی که به هر علتی آب بدنشون از دست میدن، مثل اسهال و استفراغ و مشکلات مختلف، شما کافیه که ترکیبی از نمک و عسل رو شربت بکنید، به اینها بدید میل بکنن. در 1 لیوان آب 1 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق غذاخوری عسل حل بفرمایید، بدین آرام آرام میل بکنن. این باعث میشه که
الکترولیت های بدن تنظیم بشه و کار ORS رو میکنه، همون پودر ORS که ترکیب نمک و شکر هست. این ترکیب میتونه خیلی کمک بکنه برای برطرف کردن از دست رفتن آب و الکترولیت ها. امیدوارم نتیجه تحقیقات من که نمک رو تحلیل کردیم از زاویه قبل از اینکه تصفیه بشه و بعد از تصفیه رو پسند کرده باشین. و در سایت ما، سایت دکتر گرین لایف، میتونید مقالات علمی متعددی رو مطالعه بفرمایید. ما در خدمت عزیزان هستیم در عمان. اگر عزیزان خواستن تشریف بیارن برای ویزیت های حضوری که به صورت رایگان انجام میشه، در خدمت شما خواهیم بود. خدایا رو نگهدار شما.